چه چیزهایی باید برامون در شرایط بحران در حوزه مسئولیت اجتماعی مهم باشه؟ اگه به مسئولیت اجتماعی به چشم یک کمپین نگاه بکنیم، دقیقاً انگار روی جایی که قرار زلزله بیاد شما یه ساختمون ساختی که مقاوم به زلزله نیست. ما به عنوان هر کسی که داریم توی یه شرکتی تصمیم میگیریم که بریم یه کار مسئولیت اجتماعی انجام بدیم، باید اون جنس اون بحران رو بشناسیم. من خودم یه چیزی حدود 35 تا پروژه استارت زدم و 33 تا شکست خورد. موجی میاد و میره و اگه شما رو این موج یه کاری نکنی، وقتی رفت دیگه خیلی کسی هم براش مهم نیست. خب اینو میفهمم، ولی حرفم اینه که بذاریم حداقل نه تو پیک موج، یه ذره از این پیک بگذره، بعد راجع به اون صحبت بکنیم. عجله نکنیم توی پیار کردن یه کار، چون واقعا ممکنه که بریم و خرابش بکنیم. اسپانسر این اپیزود آچار است. یکی از شرکت هایی که مسئولیت اجتماعی خودش رو در ایام جنگ فراموش نکرد. این پلتفرم نقش خودش رو درست در دوران پس از جنگ آغاز کرد، وقتی جامعه و مردم با آسیب‌ها تنها موندن و هیجانات رسانه‌ای کمتر شد. آچاره با شعار برای خانه که دوباره خانه شود، روزهای بعد از جنگ 12 روزه کنار مردم وایستاد و بهشون کمک کرد که خونه‌های آسیب دیده رو بازسازی کنن. آچاره پلتفرم خدمات رسانی آنلاینه که میتونید همه مشکلاتتون رو توش حل کنید. حالا یا با ثبت سفارش توی اپلیکیشنش یا گرفتن شماره 1471. ممنونم از آچاره بابت حمایتش از پادکست و ویدیوکست بدپیار. آچاره اگه نصف شب رسیدی گیر کردی یا لوله ترکیده و هول کردی، زنگ بزن به 147 هرچی خراب شد 147 چاره کار آچاره. سلام، اینجا بدپیاره. من احمد واحدی ام و در گفتگو با مهمانانم به بررسی تجارب بد و البته خوب در حوزه روابط عمومی میپردازم. همونجور که میدونید ما در فصل جنگ بدپیار هستیم. بعد از جنگ 12 روزه و تجاوز اسرائیل به کشورمون تصمیم گرفتیم این فصل رو داشته باشیم که به بحران‌های کسب و کاری، بحران‌های ارتباطی، رسانه‌ای، برند و بازاریابی که متأثر از این جنگ و بحران‌های شبیهش بود بپردازیم و تجربه‌هایی رو از این موقعیت به یادگار بذاریم. به طبع هر جور بحرانی رو ما در همه این سالها دیده بودیم، غیر از چنین چیزی که امیدوارم نبینیم. الان در شرایطی صحبت می‌کنیم برای اینکه اگر بعدها دوستانی بشنون که اسنپ بک در واقع فعال شده، دور جدید تحریم ها آغاز شده، منطقه پر از هواپیماهای جنگنده و هواپیماهای سوخت رسانه و نمیدونیم چه اتفاق میفته. امیدواریم این اپیزود رو فقط یک بار بشنوین یا حتی به سمتی بریم که این اپیزود شنیده نشه هیچ وقت. یعنی من ناراحت نمیشم اگه این اپیزود شنیده نشه، البته شاید مهمونم ناراحت شه، ولی میخوام بگم امیدوارم راجع به بحرانی مثل جنگ مجبور نباشیم برگردیم و یه چیزهایی رو مرور کنیم، با همون بحرانهای قبلیمون سرکله بزنیم. در ادامه اپیزودهای فصل جنگ میخوایم راجع به یک موضوع مهم صحبت کنیم و اون هم مسئولیت اجتماعی. توی اپیزود 1 یه مروری کردیم بر مسئولیت اجتماعی بعضی از کسب و کارهای بیشتر حوزه اقتصاد دیجیتال و استارتاپیا در این شرایط و امروز میخوایم این موضوع رو یه ذره بازتر کنیم با یه آدمی که توی این حوزه حرفه‌ای شناخته شده است و در جایی کار میکنه که یکی از بزرگترین سازمان‌های اهمیت دهنده به مسئولیت اجتماعی در کشوره. مهمون من مصطفی شعبانپور، مدیر مسئولیت اجتماعی دیجیکالا. مصطفی خوش اومدی. سلام، مرسی، ممنونم. سلامت. خوشحالم در خدمت. سلامت باشی. ممنونم که دعوت من رو پذیرفتی و امیدوارم که صحبت خوبی با هم داشته باشیم. و حالا من اونایی که گفتم نشنوم اینا شاید تو نظر من نداشته باشی، ولی حالا یه بار رو بشنوم. آره یه بار بشنوم. شاید هر کسی تا اینجا اومده باشه یعنی اون یه باره رو داره میشنوه دیگه. من واقعا اول همه این اپیزودهای فصل جنگ اینو میگم که خیلی خوشحال نیستم راجع به جنگ دارم چیزی میسازم. میدونی
یعنی از ناراحتیمه. خیلی هم نمیخوایم شبیه این باشه که خب واو بیایم جنگو بولدش کنیم بزنیم مثلا لوگوشون بالا که باهاش توجه بگیریم. منظورم اینه بیشتر، ولی خب تجربه ها رو مرور میخوایم بکنیم. در واقع اگه اینجوری در نظر بگیری که ما در چند سال گذشته هیچ نسلی نبوده که جنگ رو ندیده باشه، اینجوری میگیم که ما داریم برای نسل‌های بعد میسازیم. حتی اگر این نسل همین جنگ یک تنها جنگی باشه که میبینیم. آفرین. امیدوارم ما نسلی باشیم که 2 تا جنگ دیده باشیم دیگه، یعنی جنگ اون 8 سالهه و من یه جنگ دیدم، شما 2 تا جنگ. خب امیدوارم شما همین جنگ رو ببینی در عمر طولانی. خب ما میخوایم راجع به مسئولیت اجتماعی در شرایط این چنینی، چرا این جنگ خیلی خاص بوده. ما تصوری که از جنگ داشتیم همیشه لب مرز بوده، تا الان یهویی هواپیما بالا سرمونه. خب یهویی مجبوریم، یا باز صحنه‌ای که از ترک شهر داریم شهر غربی بود، شهرهای جنوبی بود. این تصویر همیشه تو ذهنمونه دیگه. یه در واقع جاده‌ایه که کلی ماشین و وانت و زن و بچه و اینا دارن شهر رو ترک میکنن، مخصوصا تو مثلا خرمشهر و آبادان و اون سمتا که ارتش رو خیلی پیشروی کرد. ولی خب این تکرار شد. تو این شرایط قدیم اینترنت نبود، الان اینترنت داریم و عادت داریم با اینترنت زندگی کنیم و اینترنت نیست. بعد بحران‌های مالی پیش میاد. یعنی مثلا شما اگه سرمایه‌تون تو بانک پاسارگاد یا میلی یا نوبیتکس اگه بوده باشه، یهویی به پولتون هم دسترسی ندارید. همه اینا با هم این ماجرا رو خاص میکنه. اما میخوام قبلش، چون سابقه طولانی مدتی در مسئولیت اجتماعی داری، با اون روی کرده در واقع آموزشی بعد پیار، اصلا یه چند دقیقه راجع خود مسئولیت اجتماعی صحبت کنیم، بعد وارد این مسیر بشیم. من راجع مسئولیت اجتماعی میگم مسئولیت اجتماعی صرفا خیریه نیست و هزار تا کار دیگه میشه کرد. این نظر منه. در ساده ترین حالتی که بخوایم مسئولیت اجتماعی رو تعریف نه توصیف کنیم، مسئولیت اجتماعی واقعا چیه؟ به چی میگیم مسئولیت اجتماعی؟ چیکار باید بکنیم که کار درست مسئولیت اجتماعی کرده باشیم؟ چون گفتی ساده، من دیگه نمیرم سراغ موضوع در واقع تعریف کلاسیک. من تجربه‌مو روایت می‌کنم. آره دقیقاً هم. اون چیزی که من راستش میفهمم از مسئولیت اجتماعی اینه که ما تعریفمون در ایران به اجبار باید متفاوت است. تعریفی باشه که اون تعریف کلاسیک مسئولیت اجتماعی تو اروپا و آمریکا و حالا کلا کشورهای غربی خیلی اون تعریف چیزیه که جا افتاده. من اون چیزی که میبینم در ایران، میگم ما به واسطه مداخلات حالا بیش از اندازه دولت در تمام امور و ساختار اقتصادیمون نمیتونیم اون مدل رو اصلا اساسا بیایم و پیاده بکنیم و ما مجبوریم بریم سراغ مدل هایی که این مدل ها حتما جنبه های اقتصادی در سازمان داشته باشه. یعنی ما مسئولیت اجتماعی رو میتونیم تأثیرگذاری تعریف بکنیم که بلند مدته، که تأثیر مثبتیه روی جامعه یا محیط زیست، اما جنبه اقتصادی جدی هم داره برای شرکت، که حالا اون جنبه اقتصادی یا تبدیل به پول قراره بشه برای شرکت یا تبدیل به خوشنامی و وجهه مثبت بشه برای اون شرکت. این تعریف من طبیعتا ناقض این نیست که ما کاری که در بیرون میکنیم باید تاثیرگذار باشه و اینا، و اگر کاری که میکنیم وجهه رو نسازه پس نمیریم انجام بدیم. حالا احتمالاً بریم جلوتر و با هم گفتگو بکنیم. من جزئیات بیشتری رو سعی میکنم باز بکنم راجع به این تعریف خیلی حالا ساده که خیلی هم تجربه و بر اساس تجربه و بداهه دارم میگم. اون تفاوت با مدل خارجی رو میگی؟ ببین تو مدل خارجی خب خیلی روی موضوع پایداری اساساً صحبت میشه و شما وقتی میگید پایداری یعنی یک زمینه قابل پیش بینی باید داشته باشید که روی اون پایداری رو سوار بکنید. شما وقتی زمینه قابل پیش بینی ندارید تقریبا در هیچ عرصه‌ای، پس در نتیجه مفاهیم پایداری خیلی نمیتونه رو زمینه فعلی شما سوار بشه. به خاطر همین من خیلی الان دیگه بعد از این 4-5 سالی که دارم توی این حوزه کار میکنم و تجربه هایی که سعی کردیم اون پروژه ها رو اجرا بکنیم اما نتایجی که دیدیم، میتونم بگم که اون تعریف خیلی تعریف ایدئالیه تو زمین بازی ما و ما باید تعریف خاص خودمون رو داشته باشیم. ایدئال و شاید دست نیافتنی دیگه. فعلا حداقل ایدئال اینه احتمالاً. آره نمیشه دیگه. فعلا حداقل تو بازه زمانی 5-10 شاید 15 سال آینده
خیلی چیزی نیست که بشه توش رو ایران حساب کرد. من این جمع‌بندی رو از حرفات بکنم و بعد وارد سوال بعدیم بشم. یعنی مسئولیت اجتماعی که یا به درآمدمون کمک نکنه یا به ناممون کمک نکنه خیلی به درد نمیخوره دیگه. به درد شرکت نمیخوره. خب طبیعتا وقتی من به عنوان یه فرد یا من به عنوان یک گروه، ما به عنوان یک گروه در محل یا در جامعه و اینا یک نهادی رو شکل میدیم، مثلا میایم یک مؤسسه‌ای میزنیم، یک مؤسسه نیکوکاری میزنیم یا یک نهاد مدنی درست میکنیم یا نهاد صنفی درست میکنیم، طبیعتا ممکنه که بعد اقتصادی مستقیما یا اون وجهی که داریم ازش صحبت میکنیم خیلی محل بحث ما نباشه. ما 100% دنبال تاثیرگذاری اجتماعی هستیم، اما خب تاثیرگذاری اجتماعی وقتی وارد شرکت میشه دیگه نمیگیم 100% دنبال تاثیرگذاری اجتماعی هستیم. یک طیفی میشه که یک بخشیش تاثیرگذاری اجتماعیه و یه بخشیش منافع شرکته، یعنی مسئولیت اجتماعی شرکتی، اون بخش شرکتش موضوع مهمیه، نمیشه نادیدش گرفت. منظور من از اینکه یک وجهه مثبت بخواد به شرکت بده یا یک درآمدی رو اضافه بکنه به شرکت، دقیقاً اینه که ما باید منافع شرکت رو هم در نظر بگیریم وقتی از تاثیرگذاری اجتماعی محیط زیستی صحبت میکنیم. خیلی عالی، ممنونم، شفاف شد برای خودم. خب حالا توی یه چیزی مثل جنگ، توی یه چیزی مثل حالا صرفاً جنگم، یه مدل هایی از شرایط ناپایدار امنیتی اینجوری بگم، یعنی یه وقتی ما الان تو شرایطی هستیم که تو جنگ نیستیم، ولی شما از خونه که میای بیرون تا برسی سر کار، اگه 10 نفر ببینی هر کدومشون میگن امروز میزنن یا فردا میزنن یا تاریخ مشخصی میزنن. یعنی تو این چنین شرایطی، توی چنین شرایطی حالا با این تجربه هم که داشتیم، به نظرت باید بریم سمت برنامه‌های کوتاه مدت یا نه مدل‌هایی برای کارهای با بازه‌های طولانی‌تر، مثلا تمام‌مندسازی یا پایه‌گذاری یه اتفاقی تو شرایطی که پر از عدم قطعیت دیگه؟ ببین بیا این بحران‌ها رو یه دسته‌بندی خیلی کلی بکنیم. ما معمولا تو بحرانایی مثل سیل، مثل زلزله، آتش سوزی داریم راجع به یه محدوده جغرافیایی خیلی مشخصی صحبت میکنیم. مثلا میگیم زلزله آمد در خوی، سیل آمد در گلستان، و داریم راجع به یه محدوده خاص صحبت میکنیم. در همون محدوده خاص هم تاثیرگذاری یه شرکت در اون بحران محدوده. یعنی درست شرکت ها به قدر توانشون میرن و مشارکت میکنن و مشارکتشون هم تا حدی اثرگذاره، اما این اثر نمیتونه بازی رو عوض کنه، زمین بازی رو عوض نمیکنه. حالا کلامت کما این که تاثیر پذیریشون هم از بحران های منطقه‌ای کمتره. دقیقاً. حالا وقتی این بحرانی که تو یک محدوده جغرافیایی کوچیکه اسکیل میکنه و میاد توی محدوده جغرافیایی بزرگتر به نام یک کشوری مثل ایران، اون موقع دیگه مداخله یک سازمان مردم نهاد یا یک شرکت، اینا هر کدوم به عنوان نهاد در این کشور خیلی محدود میشه تاثیرگذاریشون. حالا با فرض اینی که دارم میگم، با این فرضه که ما میدونیم دقیقاً چه اتفاقی قراره بیفته، مثلا ما در سیل میدونیم چه اتفاقاتی میفته، خب یه سری پروتکل داره، فرض کنید هلال احمر یا سازمانی که مثلا تو حوزه مدیریت بحران کار میکنن، شما میرید در اون پروتکل بازی میکنید. وقتی داریم راجع به یه بحرانی مثل جنگ صحبت میکنیم، یه چیزیه که هیچ چیزش قابل پیش بینی نیست. متولی که حالا نداره ولی قابل پیش بینی هم نیست. یعنی من نمیدونم که واقعا الان قراره چه اتفاقی بیفته که برای اون اتفاق بیام اقدامی رو طراحی بکنم. اما در این جنگ و در طول این که داره یک سری اتفاقاتی میفته، ما میبینیم که یه سری رویدادهای تکرار داره میشه. مثلا ما میبینیم که یک عده‌ای رو داریم که مجبورن بمونن در شهر، مثلا فرض کن دارن در آسایشگاه ها زندگی میکنن، سالمندن یا حالا هر ویژگی دیگری، خب دارای معلولیتن یا هر چیز دیگری. خب اینها ما میفهمیم که هر نوع جنگی رخ بده این افراد این نیازها رو دارن، یه سری نیازهای اولیه دارن. خب حالا پس ما میتونیم برای این شروع بکنیم برنامه‌ریزی کردن، ولی اینو میدونیم که خیلی قرار نیست همه چیزو بریم عوض بکنیم. یعنی صحبت از
صحبت‌های بزرگ خیلی نمیتونیم بکنیم. به قدر بحران بزرگ ما به قدر تاثیرگذاریمون میتونیم هم صحبت بکنیم. و تجربه‌ای که ما هم تو جنگ داشتیم دقیقاً یه همچین حالتی بود. یعنی باید میگشتیم ببینیم خب چه چیزهایی ثابت قراره بمونه و پیش بینی پذیره. حالا ما برای اون پیش بینی پذیرها بیایم یه کاری بکنیم. بر اساس تجربه‌ای که خودتون داشتید توی این جنگه یا توی جنگ ها، به نظرت کمپین های قبلی که داشتیم رو باید چیکار کنیم؟ پاس کنیم، حالا از کلمه چیزش متوقف کنیم، کلا تعطیلش کنیم، یا نه میشه کمپین رو عوض کرد، یا نه موازی با اون کمپین های دیگر هم باید جاری کنیم، چون بالاخره بودجه‌مون محدوده دیگه. خب من اگه برگردم به تعریف ایرانی از مسئولیت اجتماعی، اون موقع میگم که خب زمین ما ناپایدار بوده، ما بر روی زمین ناپایدار تلاش نکردیم یه ساختمون بسازیم، چون میدونیم اینجا زلزله قرار بیاد و اون تخریب میشه. ما جایی که قرار زلزله بیاد باید ساختمونی بسازیم که راه بره. خب یعنی خیلی ساده اگه بخوایم ازش، ما باید مثل ژاپن ساختمون بسازیم. داره زلزله میاد، شوخی هم نداره، خراب میکنه کار شما. اگه به مسئولیت اجتماعی به چشم یه کمپین نگاه بکنیم، دقیقاً انگار روی جایی که قرار زلزله بیاد شما یه ساختمونی ساختی که مقاوم به زلزله نیست. خب و طبیعتاً چه جنگ بشه چه هر بحران دیگری، فرض کنید مثلا بحران اقتصادی تو کشور پیش بیاد که اصلا هم چیز بعیدی نیست، وقتی چنین چیزی پیش میاد خب شما اولین گزینه اید که حذف میشید از اون شرکت. و سوال مهم مسئولیت اجتماعی تو تعریف ایرانی مسئولیت اجتماعی که خدمتتون ارائه دادم اینه که ما چه ساختمون رو چجوری بسازیم، اینو چجوری بنا کنیم که هر اتفاقی افتاد مطمئن باشیم اون چیزی که ساختیم سر جاش خواهد موند. و تجربه ما هم در طول این 4-5 سال دقیقاً همینه میگه که ما من خودم یه چیزی حدود 30-35 تا پروژه استارت زدم و 33 تا شکست خورده. و دقیقاً از همین تجربه است که خب این زمینه لرزانی بوده. خب این شکسته ذینفعان اون پروژه یا کمپین مسئولیت اجتماعی دچار آسیب نمیکنه؟ مثلا یه چیز مثل دیجیکالا مهر که شما یه تعهدی دادید که به یه سری افراد یه سرویسایی بدید، خب و اونا هم یه جورایی روش حساب کردن دیگه، بعد یهویی اتفاق میفته و اونا در واقع نفعشون از این ماجرا محدود یا قطع میشه. دیجیکالا مهر اتفاقا جز اون 2 تا پروژه‌ایه که ما مثال دارم میزنم. آره. یعنی فرض اینه که مثلا تأثیر عکس میکنه، اونجا باید چیکار کرد؟ کاری که باید انجام داد اینه که شروعش نکرد، حقیقت اینه. خب یعنی یا کاری نکنیم یا اگه یه کاری میکنیم تلاش بکنیم کاری باشه که بگیم 2 یا 3 سال ما حداقل میخوایم اینو انجامش بدیم تحت هر شرایطی. تعهد خودمون حداقل دقیقاً ما 2-3 سال قراره اینو انجام بدیم و بدترین سناریوها رو هم بذاریم روی میز، بگیم اگر بدترین سناریوها اتفاق افتاد آیا ما این سرویس رو تعطیل میکنیم یا نگهش میداریم. من به نظرم اگه اینجوری فکر بکنیم احتمال خیلی کمی داره که اون اتفاقی که شما گفتید بیفته. این خیلی مهمه ها. یعنی مثلا حالا کمپینایی که شرکتایی بودن که یه سری کارا کردن کمیسیون نگرفتن، یا مثلا این خیلی به نظرم مهمه که یه پیش بینی ترسناکتر و طولانی مدت‌تر همیشه باید بکنیم. یعنی اگر مثلا جنگ به جای 12 روز قرار بود 12 ماه بشه، آیا من شرکت میتونم دیگه بدون کمیسیون زندگی کنم؟ یعنی این به نظر من اتفاق مهمیه که این پیش بینیه رو بر اساس بدترین تحلیل‌ها و بدترین حالت، یعنی زلزله خیزترین زمین باید داشته باشیم. دقیقاً. حالا یه بخشی از اقداماتی که انجام شد از جنس همراهی بود، خیلی هم ارزشمنده. یعنی اینکه ما بگیم که یعنی ما احساس کنیم به عنوان یک مخاطب بیرونی که این شرکت خودش رو همراه مردم میدونه و این خیلی چیز ارزشمندیه. من حرفم منظورم این نیست که میگم خب هیچ کسی هیچ کاری نکنه بیایم برنامه‌های 2-3 ساله بریزیم، نه منظورم این نیست. ولی منظورم اینه که اگر یه چیزی رو اسمشو میذاریم مسئولیت اجتماعی و میخوایم خیلی پیارش کنیم یا میخوایم خیلی به برندمون بخوره و کمک بکنه، اونو دیگه نباید مثل چنین اقداماتی باشه. این اقدام خیلی ارزشمنده
ولی اسمشو نذاریم مثلا پروژه مسئولیت اجتماعی مثلا اصلی شرکت، بگیم ما یه اقدام همراهی کردیم، یه همراهی با مردم کردیم، یه ریز کمپین موقتی همراهی. یه همراهی کردیم با مردم و خیلی هم ارزشمنده میگم، چون میدونم تو شرایط اقتصادی واقعا تصمیم سختیه چنین تصمیمی گرفتن که شما کمیسیون. حالا جالبه بعضیا یه استوری هم میذارن که میگن همدردیم و اونم از جنس مسئولیت اجتماعی میبینن. آیا واقعا از این مدل همدردی هم میشه مسئولیت اجتماعی گفت؟ یعنی میخوام اینو بگم مسئولیت اجتماعی حتما باید برای یکی یه کاری بکنی، این خیلی مهمه، باید یه چیزی رو عوض کنی. آها. اگه خیلی ساده بخوایم بگیم، من باید بگم یک چیزی رو عوض کردم و تغییری که دادم هم مثبت بوده نه منفی. اگه اینو بتونم ثابت بکنم اون موقع شما بذار اسمشو مسئولیت اجتماعی. اگر همدردی کردن در قالب یک استوری واقعا چیزی رو عوض کرده، اوکی اسمشو بذاریم مسئولیت اجتماعی. ولی به نظر من چنین اقداماتی خیلی چیزی رو عوض نمیکنه، پس اسمش رو من مسئولیت اجتماعی نمیذارم، اسمشو میگم یک همراهی کردم، یک همدلی کردم. خب برگردم به حرفای قبلمون. این زمین طبق مثالی که زدی، مثال به نظرم گویایی هم هست، زمینه زلزله خیزه. خب ما باید ببینیم چه ساختمانی میخوایم بسازیم. چقدر میشه از الان ما تو بحران میگیم استراتژی یعنی بر اساس تحلیل و پیشبینی و رصد میایم یه سری بحران‌ها رو لیست میکنیم که امکان داره محقق بشه، بعد واسه هر کدومشون یه سری استراتژی و ابزار اینا رو آماده میکنیم که حالا اگر شد حتما خیلیاش در مدل اتفاق و مواجهه با بحران عوض میشه، آپدیت میشه، کم و زیاد میشه. مثلا من با حدیث خسروی نوبیتکس داشتن صحبت میکردم، میگم ما خیلی چیزا اینا رو خیلی چیزا رو میدونستیم، منتها خب عوض میشه چون یهویی تو اینترنت نداری. آره. میخوام بگم از این جنس تو مدل‌های مسئولیت اجتماعی برای شرایط بحرانی چقدر قابل برنامه‌ریزی؟ یعنی چقدر مثلا شما به عنوان مدیر مسئولیت اجتماعی میشینی یه سری چیزهای تو ذهن تصور میکنی از بحران‌های در شرف، مثل همون سیل و زلزله منطقه‌ای بگیر تا جنگ، تا مثلا تاثیر شدید اقتصادی در حدی که خیلی از اوضاع روزمره خراب شه و اینا. آیا اصلا این جواب میده که بشینیم فکر کنیم و ببینیم در چنین شرایطی چه کارهایی میتونیم بکنیم، یا باید این کار بکنیم یا نه بذاریم ببینیم چی میشه بعد واسش تصمیم بگیریم؟ واقعیت اینه که باید این کار بکنیم، ولی نکتهش اینه که باز هم باید ببینیم در چه زمینه‌ای، در چه زمینی در واقع داریم کار میکنیم. ببینید ما یه شرکتیم و یه جورایی شرکت کارش اینه که یه سرویسی بسازه، اون سرویس رو بفروشه که اون سرویس مبتنی بر یه خلق ارزشیه. خب کارش اینه، اصلا برای این ایجاد شده. حالا ما میخوایم به این شرکتی که ایجاد شده یه کار اقتصادی انجام بده بیایم بگیم که تو در بحران بیا این کارو بکن یا اون کارو بکن. شرکت نمیتونه در بحران چیزی رو عوض کنه، این رو به عنوان یه واقعیت میدونه. خب کی میتونه عوض کنه؟ کسایی که متخصص این کارن. ما سازمان‌هایی داریم که متولی چنین وقایعی میدونن خودشون رو، که حالا هم سازمان‌های بخش دولتی هستن که عمدتاً این سازمان‌ها، هم سازمان‌های بخش حالا سوم یا جامعه مدنی ما هستن که اینا بازوی شرکت به حساب میان در هر اقدام مسئولیت اجتماعی که توی بحران میخواد اتفاق بیفته. و وقتی یه شرکت میخواد برنامه ریزی بکنه، مهمترین چیزی که باید برنامه ریزی بکنه اینه که در چه بحرانی چه پارتنری من دارم که میتونم اثرگذار باشم و با اون پارتنر از قبل بسته باشم که ببین اگر آتش سوزی شد من اینجوری کنارت هستم، اگر سیلی اومد من اونجوری کنارت هستم. یه مشکلی که ما در این زمین ایران داریم دقیقاً همینه که پارتنرهایی که ما بدونیم در هر بحرانی اینها هستن و پروتکل‌های مشخص دارن و ما هم میتونیم باهاشون همکاری بکنیم، انگشت شمارن یا وجود ندارن. این خیلی مهمه. خود من راستش هیچ وقت حالا تو حوزه مسئولیت اجتماعی به این فکر نکرده بودم.
ولی خب خیلی مهمه. یعنی مهمترین کاری که ما میکنیم تو مسئولیت اجتماعی برای موضوع بحران، حالا یکی این که پیش بینی پذیری بحران هاست که ما حالا تقریبا میدونیم که هر تابستون مثلا فرض کنید ما آتش سوزی رو داریم در زاگرس و مثلا در بخش‌هایی از شمال تو هیرکانی. خب برای این آیا اصلا سوال یک ما باید کاری بکنیم؟ دو خب اوکی ما میخوایم یه کاری بکنیم، با کی، چه کاری؟ و این رو از قبل ما حد اکثر کاریه که میتونیم برنامه‌ریزی بکنیم و اگه اینو آماده داشته باشیم اون موقع میتونیم بگیم که حالا تو بحران ما یه اقدامی هم میتونیم انجام بدیم. آره دیگه، من تجربه حضور توی مثلا یه 2-3 هفته‌ای توی 20 روز سر پل ذهاب دارم تو زلزله کرمانشاه. الان که داریم میگی قشنگ دارم تطبیق میدم که یکی از بحران‌ها این بود که همه میخواستن یه کاری بکنن ولی چون نمیدونستن با کی کار کنن خودشون میومدن توی مسیر که یعنی توی ماجرا که مثلا من یادم از فرودگاه کرمانشاه تا سر پل ذهاب ما روز دوم زلزله یا سوم زلزله مثلا 8 ساعت تو راه بودیم، یعنی 8 ساعت ترافیک بود، تو راه هم نبودیم، 8 ساعت تو ترافیک بودیم. یعنی این پس اونجا مهمه دیگه. ولی اگر من اون برنامه هر رو ارتباطر پلنر داشته باشم و پارتنر بدونه چیکار کنم، من دیگه میدونم که اگه بخوام به سر پل ذهاب آب معدنی بفرستم چیکار باید بکنم. حالا چرا میگم آب معدنی؟ انقدر آب معدنی زیاد بود تو سر پل ذهاب که گذاشته بودم پایه چادرها که مثلا باد چادرها رو نبره. یا مثلا یه تصاویری که من مثلا تا عکس هم اون موقع گرفته بودم، تپه تپه نون گوشه های خیابون بود. یعنی که همین دیگه، من میگم آقا من باید نون بفرستم. خب بفرستی به کی؟ میره اونجا کی پخشش کنه؟ یه جایی میره که مثلا قبل از تو 3 نفر نون فرستادن و آدما دیگه نون نمیخوان دیگه، میگن چیکار کنیم. آره پس و این خیلی شایعه. یعنی شما در هر بحرانی میتونید اینو ببینید که هر سیل و زلزله و آتش سوزی که پیش میاد، امیدوارم هیچ وقت پیش نیاد از این به بعد، ولی شما این یه روتینیه که همیشه میبینید، هیچ وقت هم هیچ فکری براش نمیشه، هر بار هم ما این تجربه رو تکرار میکنیم. ولی خب آدم در هر جایگاهی که هست به نظرم باید بهش فکر کنه که خب الان اگه بخوایم اون تجربه ها تکرار نشه باید چیکار کنیم. انتخاب این پارتنرم مهمه به این دلیل که کی باشه که خودش تو اون بحرانه کلاپس نه، یعنی خودش رو هم بشه پیدا کرد هم خودش سر پا باشه. دقیقاً. اگه منطقه‌ای باشه طبیعتاً شما از الان نمیتونید برنامه‌ریزی کنید. مثلا وقتی میگیم در گلستان سیل اومد، حالا ممکنه ما یه سری نهادهایی داشته باشیم که مثلا مستقل باشن توی اون منطقه، هم به عبارتی رابطه‌ای داشته باشن و اونا در قالب گروه‌های امدادی برن تو منطقه. شما میگی اوکی این ملی بود، این ملیه، من باش میرم و تو اون منطقه همکاری میکنم. ولی معمولا اینجوری نیست. یعنی ما نهاد این شکلی نداریم و مجبوریم وقتی یه اتفاق لوکالی میفته مجبوریم بریم تو همون محل و یک پارتنری انتخاب بکنیم که تو اون شرایط خیلی اتفاق سختیه. یعنی تقریبا نشدنیه چنین چیزی، چون همونجا زمانیه که یه عده‌ای پیدا میشن و میگن ما اونیم که کمک میکنیم، در حالی که اونا احتمالاً گروهای قابل اعتمادی نیستن. نه به خاطر همون ناپایداری هست. با یکی صحبت میکردم راجع به اینکه دیجیکالا به طور خاص مسئولیت اجتماعی توی جنگ اخیر، جنگ 12 روزه داشته یا نه. و گفت دیجیکالا همین که بسته‌هاشو رسونده خودش مسئولیت اجتماعیه. جدی میگفت، این شوخی هم نمیکرد. خب این چقدر واقعا میشه اسم بر اساس تعریفی که داشتی، بر اساس این که اون استوری از این جنس نیست و چیزی رو تغییر نمیده، این چیزی رو داره تغییر میده ولی قسمتی از فرآیند کار شرکته. خب چقدر این میتونه به عنوان مثال، حالا نه اینکه تو دیجیکالا هستی، این که من سرویس هم پایدار بمونه، خدمتم رو ارائه بدم تو چنین شرایطی، تو چه شرایطی همه دارن شهر رو ترک میکنن و اون در واقع راننده دیجیکالا یا اون موتوری که داره بسته منو میاره هم بالاخره خانواده‌ای داره و دغدغه داره دیگه. این چقدر میتونه از این جنس باشه؟ چقدر میتونیم بهش بگیم مسئولیت اجتماعی یا نه؟ حالا مثلا شاید اسمش مسئولیت اجتماعی نباشه، خیلی سرراست، ولی بتونیم بگیم جزء مسئولیت اجتماعی. نه بگیم مسئولیت اون شرکته.
یعنی مسئولیت شرکت ما چیه؟ اینه که شما وقتی این آب معدنی رو سفارش میدید من همین آب معدنی به شما تحویل بدم. این مهمترین مسئولیتیه که من دارم و باید اجراش بکنم. تو شرایط عادی این مسئولیت خیلی عادی جلوه میکنه، ولی وقتی بحران میشه شما تو تامین این دچار مشکل میشی، تو ارسال این دچار مشکل میشی. مرکز پردازشت فرض بکن که در ریسکه و مثل همه جاهای دیگه که در ریسکن و خب این مسئولیت خودشو بیشتر نشون میده و اونجا آدما میگن دمش گرم که این من سفارش دادم به موقعم رسید، اصلا نه به موقع نرسید 5 روز دیرتر ولی رسید. من میگم این مسئولیت یه شرکته و طبیعتاً شرکت مثل هر ارگانیسم زنده‌ای تلاش میکنه که بقای خودش رو در اولویت داشته باشه. یعنی من باید بقا داشته باشم تا بعد بتونم حالا هر آن چیزی که اسمشو میذاریم مسئولیت اجتماعی اجرا بکنم و شرکت ما از این مستثنا نیست. همه شرکت‌ها دقیقاً با همین. میتونیم پوزشو بدیم؟ میتونیم روایتش کنیم. ولی پوز دادنش حالا نمیدونم چقدر درسته، ولی شما بیاریم من نمیدونم ولی میتونیم روایتش کنیم اون چیزی که اتفاق افتاده رو و به چشم یه تجربه بهش نگاه کنیم که چی شد، ما چیکار کردیم، چه اتفاقی افتاد. اگر بخوام از همین مثال آخر استفاده کنم، به طب شما دارید اون کارا رو انجام میدید و همون آدم هایی که تو همه این پروسه دخیلن از تامینش تا رسوندنش به دست من، تو چنین شرایطی فشار مضاعفی حتما داره بهشون وارد میشه دیگه. نه از جنس اچ‌آری، نه از جنس منابع انسانی. چه مدل های مسئولیت اجتماعی داخلی میشه تو این شرایط انجام داد؟ حتما با کمک اچ‌آر، حتما، یعنی سازمان قرار انجام بده. منتها چه کار میشه کرد که باز اسمشو بذاریم مسئولیت اجتماعی؟ میدونی یه وقتایی کارمند سازمان من، شرکت من، کسب و کار من میگه آقا اینا همش به فکر بیرونن، چرا هیچکی حواسش به خود ما نیست؟ میدونی چیکار میشه کرد؟ تو یه چیزی مثل جنگ طبیعتا مهمترین چیزی که آدم باید حواسش بهش، آدم که منظورم شرکت باید حواسش بهش باشه، سلامت کارکنانشه و اطمینان از سلامت کارکنانش، که این یه پیشفرضی داره و پیشفرض اینه که شرکت میتونه با کارکنانش خیلی راحت هم ارتباط بگیره و خیلی سریع ارتباط بگیره و مشکلاتشون هم شناسایی بکنه و برای مشکلاتشون حالا یه اقدامی انجام بده. جنگی که ما تجربه کردیم این عوامل رو نداشت، یعنی این شکلی بود که حالا به خصوص تو مرکز پردازشمون که بچه‌ها اصلا بودن و مشغول بودن و داشتن کار میکردن و تو اون شرایط هم واقعا هم دمشون گرم که تو اون شرایط داشتن کار میکردن. ولی ماهایی که تو شهر نبودیم و بیرون بودیم و اینا، عملا با شرکت ارتباطمون قطع بود و تا جایی که من خبر دارم این شکلیه که شرکت هم میگه خب بقا و دنبال اینه که بقای خودش رو حفظ بکنه و اگر طبیعتاً بتونه و باید این کار رو بکنه. به نظر من یکی از وظایف اچ آر همین چیزیه که شما گفتید، یعنی سلامت کارکنان و اطمینان از امنیت اونها و خانواده هاشون، که خب خیلی هم براش پروتکل مشخصی ما نداریم، حداقل تا جایی که من میدونم، چون شاید تجربهشون نداشتیم. شاید الان از این به بعد مثلا بر اساس این تجربه یه چیزی داشته باشیم. آره شاید داشته باشیم. حالا اینکه اسم اینو میذاریم مسئولیت اجتماعی یا نه باز من نمیدونم. به عنوان کسی که تو این حوزه کار کردم بازم نمیتونم بگم که به عنوان کسی که تو این حوزه کار کردی هیچ چیزی به ذهنت نرسیده که واسه بچه‌ها چیکار کنیم از دید خودت، نه از دید اشاری؟ معمولا این شکلیه که میان یه صندوقی درست میکنن و اون صندوق میشه صندوق پشتوانه حالا امنیت و سلامت. خب این هم تو جوامع اتفاق میفته که معمولا مثلا کمپانی‌های بزرگ بین‌المللی هستن، اونجا جاییه که پیش بینی میکنن جنگ رو و یه همچین صندوقی درست میکنن، حالا اسمشو متفاوت، صندوق نجات، صندوق هر چیزی، و به کارکنان خودشون تو اون شرکت ها اینو براشون در نظر میگیرن، یا به جوامع محلی اطراف اون جایی که دارن کار میکنن چنین آپشنایی رو
باز میکنن و آزاد میکنن. فراتر از این من خیلی چیزی الان تو ایران تو همین موضوع اخیر از این مدل شنیدی که داخلی یه کاری بکنن؟ حالا خیلی شرکت ها مثلا به آدمایی که تو اون بازه اومدن پاداش دادن، حالا مثلا یه کاری کردن، ولی نه از این جنس همون از جنس همون صندوقه که مجموع خدمت. این خیلی مهمه. یعنی مجموع خدمت به نسبت پاداش خیلی متفاوته دیگه. بله مهمه. من ولی گزینه‌ای الان تو ذهنم نمیاد برای این. خب اینترنت نیست. خب همین ارتباطی که حتی داخلی هم باید برقرار بشه نیست. این تو شرایط نبوده اینترنت در هر بحرانی دیگه. اصلا شما همون زلزله رو در نظر بگیر که اومده زیر ساخت رو آسیب رسونده و ما اینترنت نداریم اصلا از منطقی چه برسه به ملی. این حوزه چقدر متأثر از قطعی اینترنت، چقدر چالش ایجاد میشه وقتی ارتباط نمیتونیم برقرار کنیم؟ خب حوزه‌ای که ما توش فعالیت میکنیم خیلی زیاد، چون اگر بخوایم یک اقدامی رو توی یک منطقه انجام بدیم عملاً ارتباطمون قطعه و دسترسیمون به شبکه ها عملاً قطعه. یعنی اوکی ممکنه من شماره تماس یه نفر داشته باشم بهش تلفن میزنم، مثلا تلفن که قطع نیست. این تحلیلیه که همه مثلا در جواب این میگن آقا تلفن که قطع نبود، اس ام اس که بود، چرا اس ام اس نفرستید؟ در حالی که ما دسترسی به یک نفر منظورمون نیست، ما دسترسی به یک شبکه منظورمونه و میخوایم به شبکه افرادی که در اون منطقه یا حول اون موضوع دارن کار میکنن دسترسی داشته باشیم که عدم ارتباطاتی مثل اینترنت عملاً ما رو داره مختل میکنه. جدا از اون ما هیچ خبری نداریم از اون اتفاقی که داره اونجا میفته. در نتیجه چه سرویسی میخوایم ارائه بدیم به اون اتفاق؟ مجبوریم بیاریم خیلی خودمون رو سطحی کنیم تو چنین شرایطی. یعنی جایی که ما میتونیم دست دیگری رو بگیریم عملاً انگار یک مانعی وجود داره که نمیذاره دست شما رد شه و دست اون رو بگیره. این خب بزرگترین اتفاقی که با قطع اینترنت برای شما میفته. تو چند سالی که دیجیکالا بودی میتونی تجربه از ورود به یک بحران رو که تجربه خوبی بوده از نظر خودت بگی که چه چیزهای مؤثری داشته که باعث شده تجربه خوب باشه؟ بحرانایی که ما تجربه کردیم، ما 3 تا بحران رو توش مشارکت داشتیم. یه بحران آتش سوزی زاگرس بوده، یه بحران زلزله خوی بود حداقل زمانی که من بودم، یه بحران هم فکر می‌کنم سیل گلستان بود که سیل گلستان چیزی بود که جدید بود و ما نتونستیم پارتنر خوبی تو اون منطقه پیدا بکنیم، طبیعتا خیلی هم مشارکت خاصی نکردیم. زلزله خوی جایی بود که ما خیلی اوضاعمون بهتر شد، یعنی تونستیم هم ارتباط بگیریم با هلال احمر، هم با پارتنرهای محلی توی اون منطقه و همین که یه گروهی رو بفرستیم اونجا که روی موضوع نیازمندی‌ها نظارت بکنن. میونه کنم تو زلزله خوی گروهی هم خود اکوسیستم تشکیل داد که یه کارهای مشترکی با هم بکنن. شما هم توش بودی؟ ما هم توش بودیم، یه کار خوبی هم کردن. تو تامین منابع موثر بود، ولی اینکه چجوری توزیع کردن و ما جدا توزیع کردیم. یعنی ما توی اون پروسه نبودیم، چون من خودم شخصا اصرارم این بود که بیایم و یه ذره صبر کنیم ببینیم دقیقاً چه نیازایی وجود داره اونا رو تعیین بکنیم. ولی خب در واقع گروهی که تشکیل شده بود می‌خواست خیلی سریع اقدام بکنه و خیلی سریع هم نتیجه رو ببینه. ما مثلا اقداممون واقعاً 2 هفته اینا طول کشید، ولی خب اون گروه میدونم که خیلی سریع‌تر این کارو انجام دادن. حالا اینکه کدوم موثرتر بود من برای خودمون رو میتونم بگم، اون گروه رو نمیدونم. ولی دیگه شما مثلا بخاری و پتو دیگه احتمالاً نخریدید. چرا؟ ما بخاری و پتو هم خریدیم، ولی مطمئن شدیم اون جایی داریم میبریم توزیع میکنیم که نیاز تو این 2 هفته بهش نرسیده. آره، نیاز دارم و این مهمترین چیزی بود که چون به هر حال شما وقتی بحران پیش میاد نیازها میشه نیازهای اولیه. شما نمیتونید به کار خیلی بلند مدتی بکنید. یه جورایی میشه همون اقدام، هر نوع اقدام بشردوستانه که اون اقدامات بشردوستانه هم میشه همین رسوندن یه سری نیازهای اولیه، سری کالاهای اولیه به اون کسی که نیاز داره. ولی اون کسی که نیاز داره رو باید پیدا کنید. این نکته مهمیه تو هر بحران. 3-4 تا نکته، یعنی 3-4 تا چیزی که نکته مهمی بود گفتی، ولی اگه بخوام در جمع‌بندیش کنیم این در قالب سوال من، چه چیزهایی باید برامون در شرایط بحران در حوزه مسئولیت اجتماعی مهم باشه؟ یعنی شما بخوای
الان مثلا 10 دقیقه درس بدی که چی کار باید بکنیم، به چیا حواسمون باشه، چیا باید اون بولت های اصلی اون باشه، چیاست به نظرت؟ میگم چند تاشو هی اشاره کردی ولی بخوام منسجم. من فکر می‌کنم حالا اون موارد اصلی رو گفتم، ولی اگه بخوام دوباره یه مروری داشته باشم روش، میگم نکته اول این که خود بحران رو بشناسیم. یعنی ما به عنوان هر کسی که داریم توی یه شرکتی تصمیم میگیریم که بریم یه کار مسئولیت اجتماعی انجام بدیم، باید اون جنس اون بحران رو بشناسیم. اگر داریم راجع به زلزله صحبت میکنیم باید جنس زلزله رو بشناسیم که دقیقاً چه اتفاقاتی میفته وقتی یه زلزله‌ای رخ میده. خب این نکته اول، یعنی شناخت ما به عنوان عواملی که قراره بریم حالا یه کاری بکنیم. حتی اگه بخوام اضافه کنم، زلزله در چه اقلیمیه، با چه آب و هوایی، تو چه فصلی. آره، اگر هم نمیتونیم مثلا با یه مطالعه خیلی کوتاه بهش برسیم، طبیعتاً باید بگردیم یه متخصص پیدا کنیم، بگیم آقا شما بیا یه 3 هفته مشاور ما باش که ما میخوایم این کار رو انجام بدیم، کنار ما باشی، یا ما یه تصمیمی نگیریم که این تصمیم اشتباهی باشه. یعنی نکته اولی که من میتونم بگم اینه. نکته دوم اینه که ما این رو بدونیم که شرکت، من، شما، هر کسی که تخصصمون این نیست که بریم تو منطقه یه کاری بکنیم، خب این رو بدونیم که باید این کار رو بسپاریم به دست یک متخصصی که واقعا بره این کار رو انجام بده. هیچ کاری تو این دنیا نیست که متخصص براش وجود نداشته باشه. هر کاری تخصصیه، فقط ما باید بگردیم و متخصصش رو پیدا بکنیم. ما تو حوزه کارهای بشردوستانه و نیکوکاری و کمک رسانی و اینا هنوز به این معتقد نیستیم که این هم تخصص خاص خودشو داره. ما فکر میکنیم هر کسی که تصادف میکنه رو ما میتونیم از ماشین بکشیم بیرون، در حالی که بکشیم بیرون میکشیمش با اون شیوهی که خودمون انجامش میدیم. در نتیجه نکته دوم اینه که ما باید بگردیم و متخصص اون حوزه رو پیدا کنیم. اگه تونستیم این کارو بکنیم، اونجا میتونیم با اطمینان بیشتری بگیم که خب حالا پس بریم این کار رو انجام بدیم. اگه نتونستیم پیدا کنیم، به نظرم دست و پاتون باید بلرزه توی اون تصمیمی که داریم میگیریم. این نکته دوم. نکته سوم که حالا یه ذره بیایم بد پیاریش هم بکنیم، اینه که تا یه کاری رو انجام ندادیم ازش حرف نزنیم. یعنی بریم اون کار رو انجام بدیم، یه ذره صبر کنیم به نتایجش برسه. من به عنوان یه کسی که خب در تیم پی آر هم کار کردم، میدونم که بالاخره موجی میاد و میره و اگه شما رو این موج یه کاری نکنی، وقتی رفت دیگه خیلی کسی هم براش مهم نیست. خب اینو میفهمم، ولی حرفم اینه که بذاریم حداقل نه تو پیک موج، یه ذره از این پیک بگذره، بعد راجع به اون صحبت بکنیم. عجله نکنیم توی پی آر کردن یه کار، چون واقعا ممکنه که بریم و خرابش بکنیم و اگه خرابش بکنیم اون موقع نمیتونیم جمعش بکنیم و میشیم بد پی آر. خیلی خوب بود. اتفاقا به عنوان سوال آخرم میخواستم اصلا همینو بپرسم، چون بالاخره یه متخصص CSR پیدا کردم اینجا و معلوم نیست اپیزود بعدی که راجع به مسئولیت اجتماعی میخوایم حرف بزنیم کی باشه. فارغ از بحران و همه چی میخوام سوال بپرسم. مجموعه مسئولیت اجتماعی تو خیلی از ساختارها نزدیکه به مارکتینگ و پی آر و اون در واقع ساختاری که تو خیلی از شرکت ها هست، اما خیلی وقتا یتیم هم نیستن و هم شما دوست داری پی آر کنه کارتو، هم پی آر خوراکی میخواد برای این که بره در راستای منافع شرکت بره راجبش حرف بزنه. ارتباطه چجوری باید برقرار شه؟ آیا چالش ها چیه؟ آیا درخواست از شما چه پی آر میاد میگه مثلا مصطفی این کارا رو که کردی اطلاعات به من بده، محتوا رو شما تولید میکنی یا پی آر تولید میکنه، یا اصلا درسته که شما تولید کنی با اشرافت یا پی آر با تخصصش، و کجا شما همین این اختلافه رو چجوری حل میکنی؟ شما میگه آقا الان وقتش نیست، پی آر میگه نه الان وقتشه. دقیقاً همین بود سوالم که خیلی جالب بود واسم بهش رسیدی. مدل بهینه آیا هست یا حتما که مدل بهینه در تعاملات انسانی خیلی نیست، ولی تجربه های تو چی میگه؟ تجربه اولم حداقل مثلا این برمیگرده به 5 سال پیش، اینجوری بود که من دارم تو اکوسیستم میگم، منظورم شرکت نیست،
به نظرم می اومد که این به عنوان یک تخصص، یعنی کار مسئولیت اجتماعی به عنوان یک تخصص به رسمیت شناخته نشده بود. یعنی میگفتن که خب حالا آقا تهش میخوای چیکار کنی؟ یه پولیو بدی به یکی دیگه. خب من پیار این کارو میکنم، خودم هم میرم پوزیشن میدم پیارش میکنم و این داستانا. نکته اول به رسمیت شناختن تخصص از هر دو طرف. یعنی من مسئولیت اجتماعی بپذیرم که ببین اون کسی که میخواد پیار بکنه اون میدونه چی و چه جوری با چه استوری باید توضیح بده و اونی هم که میخواد این کارو بکنه این مسئولیت اجتماعی رو به رسمیت بشناسه که ببین من نمیتونم تو کار این دخالت بکنم، احتمالاً این کار یه چالش هایی داره که من باید بشناسمش، مثلا بهش فکر نمی‌کنم یا آره من اصلا باش مواجه نشدم. حالا مسئولیت من چیه؟ اینه که بیام و به پیار بگم ببین این ریسکا رو داره ها، اگه بری راجع به این الان حرف بزنی این ریسکا رو داره، من ممکنه برم تو منطقه هیچی توضیح نکنم برگردم بیام. اگه این سناریو بود تو بعد رفتی راجعش حرف زدی اوکی، اگه گفت اوکی من میگم برو تخصص توئه من نمیدونم. آها میگی برو یا وامیستی؟ من میگم تخصص توئه، خب تو تصمیمشو میگیری ولی این ریسکو بپذیر که طبیعتاً اون احتمالاً این ریسک رو نخواهد پذیرفت چون خیلی ریسک. یهو من دارم یه چیزی بهش میگم که یه آراس میگه این مثلا خیلی ریسک بالایی، الان فردا احمد اومد گفت پخش نکردی تو چرا راجبش حرف زدی، من چی در جوابش بگم؟ میدونی یعنی عملاً دارم درسته دارم از قبل میگم ولی در واقعیت دارم دروغ میگم و وقتی دارم دروغ میگم ممکنه هر حرفی بیان و علیه هم بزنن دیگه. شاید مهمترین چیزش اینه که هیجان زده نشیم، بیا به اصطلاح خودمون جوگیر نشیم. یعنی کاملا درسته. من یه چند تا پیج متخصصای هلال احمر و آتش نشانی و اینا رو دنبال میکنم. بنده خداها هر وقت هر بحرانی پیش میاد خیلی با چهره آرومی میان جلوی دوربین میگن ببین این اولین بحرانی نیست که تو دنیا اتفاق افتاده، آخری هم نخواهد بود، پروتکلاش مشخصه، ما داریم میریم تو منطقه الان در مرحله شناسایی، ملت عزیز الان نیاین اونجا با ماشین و فلان، فکر نکنید اولین نفرید میتونید بهترین سرویس رو بدید، اینجوری نیست، بذارید ما کار خودمون رو بکنیم. و واقعیت اینه که در آرامش شما میتونید یه کسی رو آروم بکنید، در استرس و بی‌نظمی شما نمیتونید یه ساختاری بسازید و وقتی همه هجوم میارن و یک بی‌نظمی پیش میاد شما نمیتونید یک ساختاری که اصلا پاشیده رو تبدیل به یک ساختار منسجم و مجدد بکنید. این مهمترین چیزیه که ما باید تو بحران بدونیم و به قول خودت استرس نداشته باشیم، یه ذره آروم تصمیم بگیریم ولی تصمیمی که میگیریم و ازش مطمئن باشیم. خیلی ممنونم، خیلی کوتاه بود ولی من واقعا چیز یاد گرفتم. دمت گرم، جدی دارم میگم و هم چیز یاد گرفتم هم یه چیزایی تو ذهنم روشن شد راجع به همه این ماجراها. اگر نکته‌ای به عنوان در واقع صحبت آخر داری، خیلی کم صحبتی ولی جمع‌بندی یا چیزی اگر نکته‌ای می‌خوای بگی. نکته خاصی ندارم ولی چون گفتی کم صحبتم یه خواهش دارم، این که مسئولیت اجتماعی رو به عنوان یک تخصص بپذیریم و دو اینکه تو این حوزه چون زمین لرزه زیاده بلند مدت فکر کنیم و اگر میریم سراغ یه کاری که مثلا 1 ماه هست یا 2 ماه هست و اسمش رو میخوایم بذاریم مسئولیت اجتماعی، من به نظرم انجامش ندیم و داریم پولمون رو هدر میدیم. این کار نکنیم، بریم همون پول رو 2 ساله خرج کنیم، هیچ اتفاقی نمیفته. مطمئن باشید که اثرگذاریتون بیشتر میشه. منوط به این که واقعا اثرگذاری بخوایم نه شعاف علکی. مسئولیت اجتماعی باشه. آره. مسئولیت اجتماعی. گفتم اگه چیزی رو عوض نکنید عملا کاری انجام ندادید و کاری انجام ندادید یعنی دارید شعاف میکنید. مسئولیت اجتماعی که الان فکر کنم تقریبا خیلی‌ها تکلیفشون باش روشنه و دیگه میدونن یه تخصصه. به پیارم خیلی نزدیکه، چون همونجوری که تعریف تو این بود، طبق تعریف اولیه تو این بود که یا قراره، حالا من ترجمهش کنم، یا قراره به درآمد کمک کنه یا به برند دیگه. پس 50% ماجراش به برنده و خب اینجا نه ارتباطش به پیار مشخص میشه و حداقلش اینه که ما اینجا جدیش گرفتیم که متخصصش رو آوردیم، یه آدم پیاری نیاوردیم بگیم راجع به مسئولیت اجتماعی
در واقع صحبت کنه. همین. دمت گرم، خیلی ممنون که اومدی، گفتگوی جذابی بود. امیدوارم که همون یه بار به قول تو بشنون و دیگه خیلی بعدن راجع به اصلا مسئولیت اجتماعی در حالتهای عادی صحبت کنیم، اون کارهایی که تو حالتهای عادی کردین رو باز کنیم، درس آموخته ها تو شرایط عادی رو. امیدوارم که همچین اتفاق بیفته. من امیدوارم یه زمین پایدار بتونیم بسازیم در 15 سال آینده و روی این زمین پایدار راجع به پایداری حرف بزنیم. این مهمترین چیزیه که به نظرم اگه بخوایم و براش تلاش بکنیم ما ایرانی‌ها میتونیم بهش برسیم. امیدوارم بتونیم. خیلی ممنونم. یه سوالی یهو یادم افتاد بگم، ببخشید. الان بچه‌ها دارن پشت بال میزنن. ببین خداحافظی کرده بودیم ولی یهو یادم افتاد. ما یه اتفاقی افتاده، کلی آدم مثلا تو یه سری شهرهای کشور محرومیت و از این اتفاق داریم، بعد یهو میریم به توسعه چی در زاگرس کمک میکنیم. خب تا حالا با این سوال مواجه نشدید که این سوسول بازی‌ها چیه، این مسخره بازی‌ها چیه؟ مثلا همون منطقه زاگرس مثلا کلی آدم تو چادر دارن زندگی میکنن، تو دغدغه درخت بلوط مثلا، حالا مثال دارم میگم دیگه. این سوالا رو باید چیکار کنیم؟ مسئله ما رو گفتی نه من واقعا مسئله شماست. من نمیدونستم. نه من واقعا نمیدونستم. آره. متا چیزیه که خب خیلی شنیده میشه راجع به بعضی از مدل‌های مسئولیت اجتماعی. آره ببین همون موضوع جنگل‌های زاگرس خودش ده‌ها یا بگم صدها عامل داره تخریب اون جنگل‌ها و چون میگم مسئله ماست میگم چیکار کردیم براش. سال گذشته خب یه دغدغه ایجاد شد، گفتن که دغدغه از در واقع بالا به پایین بود و این شکلی بود که خب ما برای زاگرس چیکار میتونیم بکنیم و ما کار اولی که کردیم شناخت این بود که خب اصلا زاگرس یعنی چی. ما وقتی داریم راجع به زاگرس و بحران زاگرس حرف میزنیم داریم راجع به چی حرف میزنیم. بعد رفتیم 4 تا سرچ کردیم، با 4 نفر صحبت کردیم، دیدیم اوضاع خیلی خرابه تو مرحله شناخت. یعنی ما اصلا هیچی نمیدونیم راجع به زاگرس تا حالا بخوایم برسیم به مرحله اقدامات. بخاطر همین کاری که اومدیم انجام دادیم این بود که یه تیم 4 نفره رو فاند کردیم، گفتیم آقا 3 ماه فقط کار شما این باشه که برید مقاله هایی که راجع به زاگرس بوده کار کردن آسیباش اینا رو جمع کنید بکنید یه پژوهش، که اومدن این کار برای ما انجام دادن که ما تازه روی اون ببینیم حالا چه اقداماتی میشه انجام داد. ولی خب من تقریبا قطع به یقین میتونم بگم که هیچ کدوم از کسب و کارهای دیجیتالی که ما باهاشون در واقع داریم کار میکنیم نمیتونن یه کار مسئولیت اجتماعی اثر بخش برای جلوگیری از تخریب جنگل‌های زاگرس انجام بدن. موضوع خیلی کلانتر از این حرف هست و تعداد آسیب‌هاش هم خیلی زیاده. مهمترین عاملش هم یعنی 2 تا عامل مهم داره، 3 تا عامل مهم داره. آتش سوزی که ناشی از تغییرات اقلیمیه که طبیعتاً اقدامی که باید انجام بشه براش آمادگی برای مهار آتش سوزیه و آمادگی برای مهار آتش سوزی چیزیه که خیلی پرهزینه است و شما باید بتونید اونو فاند کنید. کسب و کار ما بعید میدونم بتونن این کار انجام بدن. 2 آفات که شما برای آفات هم نمیتونی کاری بکنی و این 2 تایی که گفتم یه چیزی حدود 80% از عوامل تخریب زاگرسن. و 3 عوامل انسانی که حالا طرف چوب میبره زغال میکنه میبره میفروشه و اینجور موضوعات که برای اونم باز تو اسکیل زاگرس نمیتونی کاری بکنی. یعنی وقتی از زاگرس صحبت میکنیم داریم راجع به ایران حرف میزنیم، واقعا نصف ایران زاگرسه و خب شما برای نصف ایران چیکار میتونی بکنی؟ کار اثرگذار تغییر نمیتونی بدی چیزی رو. خب در جواب اون آدمایی که مدل‌های خیریه طور رو میگن که چرا اون کار نمی‌کنین و می‌کنین، تا حالا باش مواجه شدی؟ که چی؟ یا اینو سوالم اینه، یا مثلا آدم گشنه است تو رفتی داری مثلا زاگرس رو فلان می‌کنی؟ ببین اینم به نظرم یه دوگانه اشتباهیه. یعنی اصلا شما تو این دوگانه قرار دادن، چون من این شکلی نیست که اینجوری بهت بگم ما از پول دولت که هزینه نمی کنیم، ما داریم از پول شرکت هزینه می کنیم. خب شرکت یک سری اولویت هایی برای خودش در نظر می گیره، ممکنه اون اولویت محیط زیست باشه. خب همینو بگم،
اینجا راجع به اون اولویت هم لازمه پیار کنیم. قطعا راجبش حرف بزنیم، ولی موضوع اینه که چون اینجوری بگم پول خودم تصمیم میگیرم کجا ببرم هزینه‌اش بکنم، ولی طبیعتا دولت باید در قبال یه چنین سوالی خیلی جواب مشخصی داشته باشه که تو چرا اومدی بودجه مثلا فلان چیز رو بردی 100 ساختی، بودجه که میتونستی مثلا بری فلان جا اشتغال ایجاد کنی بردی فلان جا 100 ساختی، این کار چرا کردی؟ مبنای تصمیم تو چی بوده؟ چرا؟ چون داره از پول من میبره، داره نفت منو میفروشه، مالیات منو این کارو. پس باید تصمیم مبنا داشته باشه و راجع به مبنا حرف بزنیم، نه اینکه بگیم من فقط رفتم فلان کارو کردم، بگیم چرا رفتم این کارو کردم. دقیقاً چرا رفتم این کارو کردم. اصلا شما کار مسئولیت اجتماعی رو که ببینی متوجه میشی، میگی این کار ربط داشت به این شرکت یا نداشت. یعنی مخاطب رو من فکر میکنم خیلی باید باهوش‌تر از اون چیزی که ما در نظر میگیریم در نظر بگیریم، چون مخاطب من و شما هیم. خب حالا شما باهوشی، من خیلی کم‌هوش. خدمت شما عرض شود، مخاطب ما خیلی باید باهوش در نظر بگیریم. اصلا مخاطب اینجوری نیست که با روایت شما کامل 180 درجه نظرش عوض بشه، ابدا اینجوری نیست. مخاطب خیلی سریع میفهمه که شما کاری که انجام دادی ارتباط داشت باهات یا نداشت، کارت اصلا اثرگذار بود یا نبود، اینا همه رو خیلی راحت میفهمه. خب خیلی ممنون. این هواپیمایی که میان تو باند بشینن بعد یه چیزی یهویی من تو خدافظی یهویی برگشتم، این واقعا سوال بود واسم و خوب شد که راجبش حرف زدیم. خیلی ممنونم ازت. سلامت. امیدوارم که در خوشی ها ببینیم همون. ممنونم ازتون. فصل جنگ فکر کنم 1-2 تا قسمت دیگه ادامه داره که حالا اگر اتفاق خاصی نیفتاد ازتون خواهش میکنم ببینید و این اپیزود رو واسه دوستانتون بفرستید، مخصوصا دوستان تو شرکت هایی که یا کار مسئولیت اجتماعی میکنن یا با تیم های مسئولیت اجتماعی ارتباط دارن و واسه مدیر عاملاتون هم بفرستید. خیلی ممنونم. خداحافظ مصطفی جان. ممنونم ازت. مرسی از شما. سلامت باشید. متشکرم.